شبکه یوتیوب مهرزاد 11 در یوتیوب هستش. هر چیزی که من تا به امروز یاد گرفتم تنها از دانش مهرزاد بوده. این شبکه رو از دست ندید. بیست و پنج مهر 1404 17 اکتبر سال 2025 میلادی. بچه‌ها دیدید این شی چقدر از نزدیکی شاهد رد شد؟ خیلی ویدیو خفنیه. این ماجرا در 20 آذر ماه 1404 یعنی 11 دسامبر سال 2025 تو کوههای اطراف شهر مدلین در کشور کلمبیا اتفاق افتاده. یک شیء فلزی دیسک مانند که خیلی نزدیک کوه حرکت میکرد و شاهدا خیلی واضح تونستن ازش تصاویری رو ثبت کنن. خیلی کم پیش میاد همچین صحنه هایی رو بشه شکار کرد. واسه همین این ویدیو خیلی با ارزشه. اینقدر نزدیک رد میشه که جای هیچ شکی باقی نمیذاره این یک شیء پرنده ناشناسه. و جالبه که تو منطقه مدلین در کشور کلمبیا اتفاق افتاده. کشوری که بیشترین آمار دیدن تکنولوژی های غیر انسانی رو داره. در نمای نزدیک و اسلوموشن بهتر میشه تصاویر این شیء پرنده ناشناس رو دید. تصاویر این ویدیو هم در تاریخ 20 آذر ماه 1404 یعنی همون روز 11 ماه دسامبر سال 2025 اما کمی دیرتر در شهر بوگوتا در کشور کلمبیا ثبت شده. در این روز یک شیء پرنده ناشناس در آسمون دیده شد. یکی چیه؟ بهتره بگم حداقل 5 شیء استوانه‌ای عمودی کنار هم ردیف شده بودند و یک هاله نور سبز دورشون ایجاد شده بود. بعضیا میگفتن شاید یه جور پورتال یا دروازه باشه. نمیدونیم. تا الان حداقل 5 یا 6 ویدیو از این اتفاق شگفت‌انگیز تصاویرش ثبت شده. در این ویدیو قشنگ معلومه یک هاله نور دور استوانه‌های وسطی رو گرفته. به نظر میرسه اینها خیلی پرنورن. این استوانه‌ها یک شیء عجیب و تقریبا هندسی رو در آسمون درست کردن و تو تاریکی آسمون پایتخت کلمبیا کاملا مشخصن. در این ویدیو نکته مهم اینه که هم استوانه‌ها همون دایره نورانی از پشت ابرها دارن رد میشن. اجازه بدید تصاویر این ویدیو رو با دقت بیشتری ببینیم. این ویدیوی بسیار مهمیه. در اینجا کاملا واضح مشخص میشه که این یک نورافکن تبلیغاتی نیست که از زمین به آسمون و به ابرها تابیده شده باشه. این تصاویر ویدیو رو یک خانم ثبت کرده. در اونجا این پدیده نزدیک ماه دیده میشه. خود شاهد از تعجب داره حیرت میکنه. در نمای نزدیک دایره نورانی و استوانه‌های وسطش کاملا واضحه. یه مدرک تر و تمیز. توی این تصاویر نمای ساختمون معلومه و پدیده هم با وضوح کامل داره دیده میشه. وقتی کمی بیشتر زوم میکنیم استوانه‌ها رو به شکل کاملا عالی میبینیم. اینجا شاهد یه عکس گرفته که اجازه میده این صحنه عجیب رو بهتر ببینیم. این عکس خیلی واضحه. همچنین این یک مدرک بسیار مهمه چون خود شاهد روی دایره های نور و استوانه ها به طور کامل زوم کرده. اینجا لحظه محو شدن استوانه ها رو داریم میبینیم. همونطور که خیلی ها توصیف کرده بودند این پدیده به وضوح کامل در آسمون مشخصه. از یه منطقه دیگه در بوگوتا هم این استوانه های نورانی و دایره هاشو تونستند ویدیو بگیرن. توی این ویدیو هم معلومه که این پدیده میره پشت ابرها که یعنی داشت حرکت میکرد.
با کنتراست بالا و زوم بیشتر دقیقاً میشه بفهمیم که چه اتفاقی رخ داده. اگر خاطرتون باشه در شب 8 آذر ماه 1404 29 نوامبر 2025 تو شهر کوکوتا در کشور کلمبیا یک بار دیگه اتفاقی مانند این روی داد. در اون شب هم یک گروه از نورها دیده می شدند که جلوی ابرها تو آسمون بودند. اگر بیشتر دقت کنیم کاملا میتونیم ببینیم که این نورها خیلی بزرگن، بعضیاشون هم خیلی شدید دارن میدرخشن. بذارید تو نمای نزدیک بهتر ببینیم. هنگامی که تصاویر این دو پدیده رو با هم در کنار هم قرار میدیم کاملا میتونیم متوجه بشیم که هر دوی این پدیده ها یک رویداد هستند، یک اتفاق هستند و اونها اومدند که توی آسمون کلمبیا عمدن توجه شاهدان رو جلب کنند. این دیگه واقعا حیرت انگیزه. با من موافق هستید؟ در روز 18 آذر ماه 1404 9 دسامبر سال 2025 در شهر مدلین در کشور کلمبیا یک اتفاق بسیار عجیب دیگه هم روی داد. شاهدها گزارش دادند که یک شی دیسک مانند آروم تو آسمون شهر پرواز میکرد. چیزی که بیشتر از همه توجه جلب میکرد فعالیت قسمت پایینیش بود. توی لحظات خاصی این شی یک نور یا یک انرژی رو کاملا از خودش انتشار میده و به هیچ وجه این نمیتونه یک پهپاد، هلیکوپتر، درون، هواپیما، کایت یا هر چیزی که ما میشناسیم باشه. هنگامی که کمی به روی این پدیده زوم میکنیم و سرعت اون رو کم میکنیم میتونیم متوجه ساختار زیرش بشیم. مشخص نیستش که این UFO داره در آسمون این منطقه چه فعالیتی رو انجام میده. در روز 21 آذر ماه 1404 12 ماه دسامبر سال 2025 موج پدیده های هوایی غیرعادی یا UAP ها یا همون UFO ها به سواحل آتلانتیک کشور کلمبیا هم کشیده شد. در شهرهای کلیدی و بسیار مهم مثل سانتا ماریا و کارتاخنا گزارش دادند که نورهای عجیبی توی آسمون شبشون ظاهر شده. در این مورد یک شی دیده میشه که دورش رو یه جور حاله یا انرژی فرا گرفته. یه شی دیگه هم هست که همه جا با همون سرعت داره همراهیش میکنه. در بالای شهر مدلین در کشور کلمبیا در روز 16 آبان 1404 7 ماه نوامبر 2025 یک گروه از مردم دیدن که در بالای آسمون شهرشون اتفاق عجیبی داره روی میده. یه پدیده عجیب که بعضیا میگفتن انگار یک جور پورتال بعدی، دروازه های زمان و مکان توی آسمون باز شده. در نمای نزدیک میتونیم با وضوح کامل ببینیمش. دیدن این چیزها تو مناطق ساحلی هم اتفاق افتاده و تمام اینها در آسمان کشور کلمبیا روی داده. این به وضوح اثبات میکنه که در سرتاسر کشور کلمبیا از بوگوتا و مدلین گرفته تا کوکوتا و سواحلش سانتا ماریا و الباقی جاها این پدیده همه جا دیده شده. ماهیت این نورها هنوز مشخص نشده ولی حضور همزمانشون توی چند تا شهر ساحلی باعث هیجان و بحث‌های زیادی بین مردم شده. به نظرم یه خبرایی توی کلمبیا هست و هنوز هم هیچ توضیح واضحی برای اون وجود نداره. یه دیسک پرنده
تو فاصله چند متری زمین در روز جمعه 22 فروردین ماه 1404 11 آوریل سال 2025 توی یه منطقه روستایی در این کشور آمریکای جنوبی تصاویرش ثبت شده. در این اتفاق یه شاهد با دوربینش تونست از یک شی عجیب دیسک مانند که توی آسمون معلق بود تصاویری رو ثبت کنه. هنگامی که این ویدیو رو لرزشگیری میکنیم کاملا اثبات میکنه که این شی یک شیء پرنده ناشناسه که ساختاری دیسکی شکل مانند بشقاب پرنده های کلاسیکو داره. بچه‌ها بازم شهر مدلین، واقعا شهر مدلین شده پاتوق همیشگی UFO ها. روز 12 مرداد 1401 سوم ماه اوت 2022 یک گروه توریست با دیدن این شی که خیلی واضح بالای شهرشون معلق بود حسابی غافلگیر شدند. این تصاویر فوق‌العاده پشم‌ریزون و عجیب در شهر مدلین در کشور کلمبیا در روز 13 ماه بهمن سال 1398 2 فوریه سال 2020 تصاویرش ثبت شده. سیزده بهمن 1398 2 فوریه سال 2020 شخصی به نام کامیلا ریوس در شهر مدلین کلمبیا یک جسم دیسک مانند تیره رنگ رو دید که در فاصله چند متری بالای یک منطقه مسکونی داشت پرواز میکرد. این شخص تونست با گوشی موبایلش از این شی پرنده که خیلی آروم در جلوی چشم همه داشت حرکت میکرد تصاویری رو ثبت کنه. وقتی که به روی این ویدیو زوم میکنیم و کمی به روش توقف میکنیم جزئیات کامل این شی هم مشخص میشه. در منطقه تاتاکوما در کلمبیا شخصی به نام آقای گونزالو 2 عکس از یک جسم دیسک مانند تصاویرش رو منتشر کرد. در تصویر اول شی یه حالت کج داره و نور خورشید به سمت راست بدنه کجش میتابه. در تصویر دوم جسم شروع میکنه به دور شدن و با اینکه کاملا تیره دیده میشه ولی فرم دیسک مانندش کاملا واضح مشخصه. در تاریخ 20 خرداد ماه سال 1399 ماه جون 2020 در حومه شهر مدلین در کشور کلمبیا شخصی به نام آقای خوان فیلیپه متوجه شد که یک جسم دیسک مانند داره خیلی آروم بالای دره‌ای که توش زندگی میکنه حرکت میکنه. از اونجایی که شاهد در بالاترین منطقه در نقطه‌ای بود که میتونست این شی رو به طور کامل ببینه تونست یه ویدیوی طولانی و مهم از این شیء پرنده ناشناس ثبت کنه. در تصاویر ویدیوی این شخص کاملا واضح داره نشون داده میشه که این شیء چجوری داره جابجا میشه. 7 مهر ماه 1400 29 سپتامبر 2021 در مدلین کاربری به نام مستریو یک جسم رو دید که با سرعت بسیار زیاد داره حرکت میکنه و فقط چند ثانیه قبل از اینکه پشت سقف یه خونه غیب بشه تونست برای لحظاتی ازش یک ویدیو بگیره. در حالت اسلو موشن قشنگ معلومه که این یک شی دیسک شکله.
در تاریخ 19 تیر 1400 دهم جولای سال 2021 شخصی به نام جان ماریو وقتی که داشت توی شهر پریرا قدم میزد یه مدرک خیلی عالی تونست از این اشیاء پرنده ناشناس ثبت بکنه. این شخص یک دیسک رو دید که خیلی آروم و در فاصله خیلی کمی از سقف یه خونه داشت حرکت میکرد. توی ویدیو صدای شاهد میاد که با تعجب داره میگه نمیدونم این بادبادکه یا چیه ولی خیلی عجیبه. بعد دوستش بهش میگه نه بابا این بادبادک نیست. « 29 آبان 1399 19 نوامبر 2020 توی منطقه آنتیوکیا یه جسم دیسک مانند دیده میشه که خیلی نزدیک به زمین ثابت مونده. مردم محلی فکر میکردن قراره روی زمین بشینه. حسابی مردم شوکه شده بودن. شاهدهای این تصویر میگن که این شیء پرنده ناشناس قشنگ سر جاش میخکوب شده بوده و اصلا تکون نمیخورده. اما دوستان درست در 10 دی‌ماه 31 دسامبر یعنی همون شب سال نو میلادی در بوگوتا شاهدهای بسیار زیادی از نقاط مختلف شهر ویدیوها و عکسهایی از یک شیء پرنده مرموز تونستن تصاویرش رو ثبت کنند. این شیء پرنده مرموز در چند متری بالای خونه ها حرکت میکرد. در یکی از این تصاویر کاملا واضح دیده میشه که این شیء پرنده ناشناس درست در بین 2 ساختمون مسکونی ایستاده. هفدهم دی‌ماه سال 1403 6 ژانویه سال 2025 تصاویر یک مدرک فوق‌العاده توسط یک خلبان تجاری در آسمان آنتیوکیا در کشور کلمبیا ثبت شد. در حالی که هواپیما داشت پرواز میکرد یک جسم مثلثی شکل سیاه رنگ در جهت مخالف و خیلی نزدیک به هواپیما دیده شد. این مثلث هیچ موتور یا وسیله‌ای برای حرکت نداشت. هیچ اثری از سوختن یا دود اگزوز هم در اون دیده نمیشد و هیچ ردی هم در پشتش نبود. خلبان پنل پروازی خودش رو نشون داد که در ارتفاع 22,000 پایی چیزی در حدود 6,700 متری از سطح زمین بود. این ویدیو تایید میکنه که اشیاء پرنده ناشناس در آسمان ها در حین پروازها دیده میشن، اون هم در ارتفاع 6,700 متری از سطح زمین. تصاویر این ویدیو رو هم یک مسافر یک هواپیمایی که از بوگوتا به مدلین در تاریخ 31 مرداد 1402 22 ماه آگوست سال 2023 موفق شد ثبت کنه. این تصاویر رو این مسافر از طریق موبایل خودش تونست از این شیء پرنده ناشناس مرموز ثبت کنه. دهم آذر ماه سال 1399 30 ماه نوامبر سال 2020 میلادی کنار سد کالیما یه شاهد که نخواست اسمش فاش بشه تصاویر این ویدیو رو تونست ثبت بکنه. هنگامی که کمی به روی این ویدیو زوم میکنیم و سرعت حرکت این ویدیو رو آهسته تر میکنیم کاملا واضح و مشخص میشه که این وسیله پرنده‌ای نیست که توسط ما انسان‌ها ساخته شده باشه. ببینید به چه نرمی به روی آسمون معلق میمونه و بعد ارتفاع میگیره.
10 تیر ماه سال 1398 1 جولای سال 2019 شهر بوگوتا. شخصی به نام آقای خوان اورتیز یک دیسک رو که زیر ابرها حرکت میکرد موفق شد تصاویرش رو ثبت بکنه. این ویدیو درست در مدرسه پلیس کشور کلمبیا در اونجا تصاویرش ثبت شده. در شب 8 آذر ماه سال 1400 29 نوامبر سال 2021 میلادی در کوکوتا یک گروه نور جلوی ابرها دیده شد. بیست و یکم آبان ماه سال 1404 12 نوامبر سال 2025 کوکوتا گروهی از مردم پدیده‌ای رو دیدند که گویا زیاد در اون حوالی و در اون نواحی دیده میشه. یه سری نور رنگی که شکل یک استوانه رو ساختند و کاملا بی حرکت توی آسمون و نزدیک به سقف خونه ها ایستاده بودند. در نمای نزدیک عجیب بودن این اشیاء پرنده ناشناس کاملا معلومه. Ustedes no saben lo que acaba de pasar, estamos por aquí en la séptima con mi amorcito y resulta que empezamos a ver a todo el mundo mirando hacia arriba y nosotros decíamos, pero ¿qué está pasando acá? Como si hubieran robado algo. Sí, todos mirando para arriba y nosotros, pero ¿qué es esto? Véanlo, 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 nosotros no creíamos, vean lo que pasa. Véanlos allá, venga, mis campos. Véanlos allá, venga, mis campos. Parce, no veo. ¿Cómo que no? Miren cómo se mueve rápido. Bueno, se los voy a mostrar, es algo que está inquieto. 26 مهر 1404 18 اکتبر 2025 میلادی کوکوتا سلام، این ویدیو رو دارم واسه چنل یوتیوب مهرزاد میگیرم. اینجا شهر وین، منطقه 10 وینا هستش. تازه داشتون فیلم میگرد.
این پهپاد نیست. دیدی میلم نیست؟ به خدا این یه چیزی هست. اونها اون برای الان باید داره میسه. چه سرعتی داره؟ به خدا الیانا. وای من تصویر گم میکنم. چقدر سرعت چی بودو؟ به خدا به خدا این یه چیزی هست. اونها اون برای الان باید داره میسه. چه سرعتی داره؟ به خدا الیانا. وای من تصویر گم میکنم. چقدر سرعت چی بودو؟ به خدا سلام، وقت بخیر. 3/4/1402 این کلیپ رو میفرستم واسه یوتیوبر عزیزمون مهرزاد. امیدوارم که پسند همگی باشه. سلام عرض کنم خدمت مهرزاد 11 عزیزم. اینجا اسلام شهر قائمی است. 2 شیعه الان تقریبا 1 ساعت و نیم. فکر کنم نیم ساعت اینا رو آسمونه. نمیدونم چیه، همجوری وایساده درخشان هم هستش. میفرستم برای شبکه مهرزاد 11. نمیدونم چیه، انگار روی آسمون فرودگاه امام خمینیه انگار. چی هستم؟ مهرزاد جان الان واضح‌تر شد، یکم بارون شدتش کم شد. اشتوتگارت نورد آلمان، تاریخ 6 آگوست شب ساعت 12. البته از ساعت 9:30 این نوره اینجاست، حالت لیزره. نمیدونم داستانش چیه، نه هواپیمایی پروندن نه اتفاقی افتاده. خیلی هم به پلیس زنگ زدن ولی گفتن که چیزی نیست، هیچ جوابی ندادن، گفتن پیگیری میکنیم. یکی از اونایی که زنگ زدم خودم هستم. ببین این لامپ قرمزه اینا همه شمال ایستگاه قطاره. اینجا اشتوتگارت نوردبانهوف، ایستگاه شمالی قطاره. ولی این سبز منشأش از بالاست، نور از بالا اومده، قشنگ مشخصه. و خدا رو شکر می‌کنم بابت اینکه دیگه ایمان آوردم. همیشه میگفتم خدایا من که این همه چند سال دنبال این داستانم، بذار ببینم واقعا که ایمان پیدا کنم. و خوشحالم بابت اینکه خودم ایمان پیدا کردم. دم شما را گرم. خیلی کلیپ گرفتم ازش، فیلم گرفتم، همش همینه، تغییر زیادی نمیکنه، فقط نورش بالا پایین میشه. ولی این خط نورش که حالت لیزره به زمین خورده، یا گدای نوری میاد پایین دوباره میره بالا. نمیدونم نمونه برداری میکنه یا از زمین، نمیدونم داستانش چیه. ولی جای تعجب اینجاست که حکومت هیچ حرکتی از خودش انجام نداده. اینم بهت بگم که باتری هندیم همین تلفن همراه هم خیلی سریع داره خالی میکنه. خیلی هم داغ کرده تلفن از زمانی که دارم فیلم میگیرم. ببین تغییراتش همینه، اضافه شدن نور، چند تیکه شدن نور.
بالا پایین شدنش. مرزاد جان الان داره رنگ عوض میکنه. اینا فکر میکنم پورتال باز بکنه یا چیز دیگه. اشتوتگارت شمال اشتوتگارت نوردبانهاف. مرزاد جان منبعش از بالا از زمین نیست. امیدوارم که سعی کردم بهترین که. سلام، این فیلم رو میگیرم برای مرزاد 11 عزیز. جمعه 11 شهریور، کرج، شهر نورانی. متاسفم که شرایط نور مهیا نیست که بهتر فیلم برداری کنم، ولی خب جالبه که چند شبی از این شهر نورانی رو ما میبینیم. از همین سمت طلوع میکنه و از همین سمت غروب میکنه و جالبتر این که دقیقاً یه همچین شیئی یک مقدار با فاصله بیشتر روبروش هست. الان تو زاویه نیستم که بهتون نشون بدم. بسیار زیباست، بسیار زیباست. یه چراغ چشمک زن زیر این شهر نورانی میبینین که مال دکل مخابراتی روشن و خاموش میشه. کاملا با مقایسه این دوتا مرزاد جان میتونیم متوجه بشیم که این شهر چقدر به زمین نزدیکه و چه فاصله‌ای داره. امیدوارم موفق و مؤید باشی. مرزاد جان سلام، من از فردیس کرج فیلم میگیرم. الان یه پدیده‌ای توی آسمون، من چون حرکتم سعی میکنم که لیست کامل کنم. معلوم نیست این چیه توی آسمون. خیلی نورانیه، 3 تا لامپ پرنور زیرش روشنه. الان ثابت تو آسمون وایستاده. سعی میکنم از اون ور خیابون فیلم بگیرم. این فیلمو دارم سریعتر میگیرم که اگه اتفاقی بیفته نتونستم بگیرمش اون ور بگیرم. عزیز، مرزاد ببینید یه شیء خیلی عجیبی که امشب بالا تقریبا بالا سر من خونه ما پیدا شده. یعنی هرچی هست خیلی به زمین نزدیکه، خیلی. من میارم عقب ببینید، مثلا تیر چراغ برق و با نور اون ببینید. امشب هوا باد ابریه طوفانیه و تقریبا هم ابر هوا، هیچ ستاره پیدا نیست، هیچ ستاره. ابره، اما فکر کنم این هرچی هست پایین تر از ابره. ببینید چه قشنگ از عقب پیداست. در حیات منزلم و تازه با چشمم بیشتر نورانیه.
هیچ ستوره‌ای در آسمان معلوم نی. هوا ابره و اگه ستوره‌ای هم معلوم باشه مثلا ابر درشه خیلی تاریشه، مثلا مال خیلی یه حالی نشون میده ابر داره ستوره هاست یا اصلا معلوم نیست. نشون میده این پایین ابر هست، این هرچی هست پایین ابر هست و این کیفیت داره برق میزنه. و شواهدی من ندیده بودم، دیده بودم اما زوای دیگه از محله، زوای دیگه از این زایی سخت ندیده بودم. این ویدیو رو هم تقدیم میکنم به کانال مهرزاد 11 و دوست خوبم آقا مهرزاد. اصفهان اینجا. Astral Citizens is home to unbiased and rare UFO news. Like and share this video and comment below. Click the thanks button below this video to show support. If you want to see more, make sure to follow us, join the free UFO social network app, and become a true citizen of the stars.